به نام خدا. سلام به یکی دیگه از برنامه های کانال مسلمان تیوی خوش اومدید. سید محمد مهدی بحرالعلوم علامه دهر و وحید عصر بود، از مراجع و نوابغ شیعه که به دلیل تسلط بالا تو علوم مختلف طی 2 سال حضور در مکه با تقیه و استعدادی که داشت دروس مذاهب اربعه اهل سنت رو به اونها آموزش میداد و وقتی قصد خروج از مکه رو داشت به شاگردانش گفت که شیعه بوده. شاگردان سنی مذهب او از این تبحر علامه در شگفت بودند. علامه بحرالعلوم بارها به خدمت امام زمان سلام الله علیه رسیده و قصه تشرفات ایشون مورد تایید علمای هم عصر خودش و علمای معاصر ما هم هست. عالمی متقی که قدم در وادی سیر و سلوک گذاشته بود و از جمله سخاوتمندان. امروز و تو این ویدیو میخوام درباره تشرف این مرجع گرانقدر و والا مقام به محضر حضرت مهدی سلام الله علیه صحبت کنم که مطمئنم برای خیلیاتون تازگی داره و لذت خواهید برد. قبل از تماشای ادامه برنامه و برای حمایت از ما این ویدیو رو لایک کنید و چنل مسلمان تیوی رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا به محض انتشار ویدیو جدید یوتیوب شما رو از اون مطلع کنه و اگه گوشی شما به زبان فارسی هست روی دکمه مشترک شدن کلیک کنید. بحرالعلوم دارای اخلاق پسندیده انسانی و پیامبرگونه بود. تواضع و فروتنی او، زبانزد خاص و عام و عطوفت و مهربونیش نسبت به بینوایان و مستمندان در بالاترین حد ممکن بود، به حدی که شاگردان و مریدان خودش رو تحت تأثیر کامل قرار میداد. او کم سخن میگفت و سکوتش از حرف زدنش بیشتر بود، همواره در حال تفکر و اندیشیدن به سر میبرد. اگه سخنی به زبون می آورد با ذکر خدا همراه بود. در بین مردم که می نشست، نشستنش حالت تشهد در نماز رو داشت. هنگام راه رفتن هیبت و وقار خاصی داشت. هرگز به پشت سر خود یا به اطراف نگاه نمی کرد مگر در حال ضرورت. گام های استوار خودش رو بیشتر با اندیشه های شگرف می آمیخت. دریافته بود که هیبتش مانع از سخن گفتن مردم با وی میشه، لذا همیشه ملازمان خودش رو سفارش میکرد باب سخن گفتن با مردم رو باز کنن تا از راز دل مردم باخبر بشن و تو رفع گرفتاری‌های اونها بیشتر تلاش کنن. صبح ها رو همواره در بحث و تدریس و قضاوت بین مردم و شب ها رو در مطالعه و تحقیق میگذروند و بعد از اندکی خواب و استراحت برای عبادت و مناجات به درگاه خداوند ذوالجلال خودش رو کاملا آماده می کرد و بسیار دیده شده بود که بعد از نیمه شب از نجف تا کوفه پیاده راه می رفت که هنگام مناجات تو مسجد کوفه باشه. بعد از نماز صبح به نجف برمیگشت و قبل از هر کاری به حرم مطهر جد بزرگوارش امیرالمؤمنین علی سلام الله علیه مشرف می شد و با اون حالت معنوی و عرفانی که داشت به زیارت مشغول می شد و برخی از کتب رجال در احوال این بزرگوار نوشتن که گاهی سوالاتی از امام میکرد و به نحوی که ما نمیدونستیم پاسخ رو دریافت میکرد. شبها همانند جدش امیرالمؤمنین کوله باری از مواد غذایی رو بردوش میگرفت و از تاریکی شب استفاده میکرد و تو کوچه های نجف راه میافتاد و بر در هر خونه فقیر مستمندی که میرسید مقداری از غذا و پول قرار میداد و همواره از حال مردم سوال میکرد و به بینوایان رسیدگی کامل میکرد. شبی شاگرد برجستش سید محمد جواد عاملی رو صدا میزنه. او رو توبیخ و سرزنش میکنه که مرحوم عاملی دلیل نگرانی استاد رو میپرسه. استاد در پاسخ میگه یکی از برادرای مسلمون که همسایه شماست تهیدسته. هر شب خرمای بیکیفیت و ارزون قیمتی از بقال میگرفت و بچهای خودش رو با اون سیر میکرد. امروز رفته از بقال خرما بگیره. بقال به خاطر زیاد شدن بدهی‌های اون مرد از دادن خرما امتناع کرده، برای همین امشب با بچه‌هاش بیشام بودن. سید جواد عاملی از آقای بحرالعلوم معذرت خواهی میکنه و از اینکه از حال او خبر نداشته پوزش میطلبه. بحرالعلوم در پاسخ میگه معلوم بی اطلاع بودی، چون اگه با علم به حال اون بیچاره شام میخوردی و نسبت بهش بی تفاوت بودی کافر بودی.
ولی چیزی که منو نگران و ناراحت کرده اینه که چرا تو از برادر مسلمونت خبر نداشتی؟ باید از حال برادران دینیت با خبر باشی و اونها رو دریابی. در هر حال سید سینی بزرگی پر از غذا و مقداری پول به آقای عاملی داد و ازش خواست که به منزل اون برادر مؤمن بره و با هم شام بخورن و این پول رو هم بهش بده تا قرضهای خودش رو ادا کنه. علامه همچنان منتظر موند و شام نخورد تا اینکه آقای عاملی برگشت و بهش خبر داد که غذا رو با همسایه خورد و پول رو هم بهش داده. جالب اینجاست که انعام بحرالعلوم درست به اندازه قرض و بدهکاری اون بنده خدا بوده. اسم اصلی علامه سید محمد مهدی طباطبایی بود. حالا ممکنه براتون سوال پیش بیاد که چی شد به بحرالعلوم معروف شد. مورخین نقل کردن که سید مهدی به عنوان دانشجو برای استفاده از محضر درس فیلسوف بزرگ میرزا سید محمد اصفهانی به خراسان سفر کرد و مدت 6 سال تو اونجا اقامت داشت و بالاترین بهره ها رو از استاد خودش برد. میرزا اصفهانی که از هوش سرشار شاگرد شگفت زده شده بود روزی در حین درس خطاب به او گفت انما انت بحرالعلوم، یعنی به راستی تو دریای دانشی. و از اون لحظه سید به این لقب مشهور شد و امروز خانواده بحرالعلوم از خانواده های معروف و مشهور نجف اشرف هستن و چهره های شاخصی در علم و عمل در بین اونها وجود داره. شیخ جعفر کاشف القتا و ملا احمد نراقی از شاگردان برجسته علامه بحرالعلوم بودند. سید بحرالعلوم تو اواخر سال 1193 هجری قمری راهی حجاز شد. استقبال شایان مردم و شخصیت‌های محافل علمی از او موجب شد که به مدت 2 سال در کنار خونه خدا اقامت داشته باشه و به درس و بحث بپردازه. تسلط او به فقه اهل سنت و حسن معاشرت و سخاوتش وی رو چنان در میان ساکنان اون دیار به خصوص اهل علم محبوب ساخت که هر روزه شماری از مردم و دانشمندان به دیدنش می‌رفتن و از ایشون کسب فیض می‌کردن. جالب پیروان هر کدوم از مذاهب چهارگانه اهل سنت فکر میکردن که بحرالعلوم پایبند مذهب خودشونه. علامه بحرالعلوم تمام این مدت رو با تقیه گذروند و جلسه درس او در علم کلام طبق مذاهب چهارگانه دایر بود و در اواخر توقف تو مکه مذهب خودش رو اعلام کرد. وقتی خبر اظهار مذهب او به گوش پیروان مذاهب دیگه رسید از اطراف به دور او ریختن و با وی به مناقشه پرداختن، اما او با دانش زیاد خودش بر همه اونها برتری پیدا کرد و همه اونها رو با دلیل‌های قوی و منطقی به سوی حقیقت اسلام ناب محمدی جذب کرد. اما بریم سر اصل ماجرا و قصه یکی از تشرفات سید بحرالعلوم رو براتون تعریف کنم. آخوند ملا زین العابدین سلماسی از شاگردان و یاران نزدیک سید میگه ایامی که در جوار خانه خدا و نزد سید به خدمت مشغول بودم روزی اتفاق افتاد که تو خونه چیزی نداشتیم. مطلب رو به سید عرض کردم اما چیزی نگفت. از عادتهای جناب بحرالعلوم این بود که صبح اول وقت طوافی دور کعبه میکرد و به خونه میومد و به اتاقی که مخصوص خودش بود میرفت. منم قلیون تنباکویی برای او میبردم و اون رو میکشید و برای هر صنفی از مذهب خودشون درس میگفت. اون روزی که از تنگ دستی شکایت کردم چون از طواف برگشت به حسب عادت قلیون رو حاضر کردم که ناگهان کسی در رو کوبید. سید بحرالعلوم به شدت مضطرب شد و به من گفت قلیون رو بگیر و از اینجا برو بیرون. بعد خودش با شتاب به طرف در رفت و اون رو باز کرد. شخص بزرگواری تو لباس عربی داخل شد و تو اتاق سید نشست و سید در نهایت فروتنی و ادب دم در نشست. ساعتی نشستن و با هم حرف زدن. یک بار بلند شد و در خونه رو باز کرد و دست مهمون رو بوسید و او رو بر ناقه‌ای که دم در خونه خوابونده بود سوار کرد. مهمون رفت و بحرالعلوم با رنگ دگرگون برگشت و حواله‌ای به هم داد و گفت این حواله‌ای برای مرد صرافی که تو بازار صفاست. برو پیشش و هرچی حواله شده بگیر. حواله رو گرفتم و بردم پیش همون مردی که سید سفارش کرده بود. مرد چون حواله رو گرفت نگاهی بهش کرد و اون رو بوسید و گفت برو چند تا باربر و کارگر بیار. رفتم و 4 تا باربر آوردم. به قدری که اون 4 نفر قدرت حمل داشتن پول اون زمان رو برداشتن و به منزل آوردن. من فوری برگشتم نزد اون صراف که از حال او و نویسنده حواله جویا بشم که او چه کسی بود. وقتی رفتم نه صرافی رو دیدم و نه مغازه‌ای رو که دیده بودم. از مغازه‌های اطراف درباره صراف
پرسجو کردم. گفتن ما اصلا اینجا صرافی نداریم. آری، این یکی از کرامت‌های امام زمان حضرت مهدی سلام الله علیه بود، به عالمی که عمرش رو وقف دین خدا کرده بود. روح شاد و راهش پر رهرو بود. برای شادی روح جمعی انبیا و اوصیا، 14 معصوم، شهدا، علما، عرفا و جمعی اموات از شیعیان و محبین آقا امیرالمؤمنین و برای شادی روح اموات خودتون صلواتی هدیه کنید. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم و احشر نامهم و الانعداءهم، اللهم عجل لولیک الفرج. ممنون که تا انتهای این برنامه همراه من بودید. اگر به زندگی نامه و کرامات علما و عرفا علاقه دارید و شخص خاصی مد نظرتونه، تو بخش کامنت ها برام بنویسید. بالای که این ویدیو کمک میکنید یوتیوب اون رو به افراد بیشتری نمایش بده و شما در ثواب ترویج و نشر معارف و مفاهیم اسلامی سهیم و شریک باشید. تا ویدیو بعد و برنامه بعد، شما رو به خدای بزرگ و مهربون میسپارم. خدا نگهدارتون.